در مکتب استاد درس‌هایی از پرورشکده سیر انسانی و تحول جوهری. توش را بشناس نزد راه قیاس. خودشناسی و خداشناسی با دکترسید مصطفی آزمایش. سلام و درود به یاران عزیزم و با آرزوی توفیق و سلامتی شما. اعتبار به معنی عبرت گرفتن و بهره گرفتن از تجربیات. معانی دیگری هم داره، یعنی اعتبار یه واژه‌ای که به عنوان اصطلاح هم به کار میره. یکی از معانی اعتبار به معنی عبرت گرفتن و عبرت اندوختن. در قرآن مجید اعتبار به این معنی به کار گرفته شده، یعنی عبرت اندوزی. می‌فرماید فاعتبروا یا اولي الابصار، یعنی عبرت بگیریم ای صاحبان بصر، یعنی کسانی که نظر سطحی نمی کنند و عبور بکنند، بلکه با بصیرت نگاه می کنند، یعنی هر چیزی رو با یک نگاه عمقی مورد بررسی قرار می دهند. پس کسی که بصیرت داره به عمق هر چیزی توجه می کنه، در سطح توقف نمی‌کنه و از اون چیزی که به نظرش میرسه و مورد توجه قرارش میده و روش مراقبه و دقت و بررسی میکنه، یک پند و اندرزی میگیره. این رو بهش میگن اعتبار. خداوند هدایت میکنه، ارشاد میکنه بندگان رو در قرآن مجید، اندرز میده، میفرماید فاعتبروا، یعنی عبرت بگیرید، پند بگیرید، بهره بگیرید. اما نمیفرماید یا ایها الناس فاعتبروا، نمیفرماید ای مردم عبرت بگیرید، چون عبرت گرفتن کار هر کسی نیست، کار اون کسی که بتونه به عمق نظر بکنه، یعنی کسی که بصیرت داره، که کار دیده نظر از سر بصاغت کرد. انسان کار دیده یعنی مجرب، نظرش به عمق شیئه، به سطح نیست. به همین دلیل اعتبار یعنی عبرت گرفتن کار هر کسی نیست، بلکه کار کاردیده است، کار کارآزموده است، کار صاحب بصیرته. پس به این دلیل در قرآن مجید می‌فرماید یا اولی الابصار، خطاب به اولی الابصار، ای صاحبان بصر، ای دارندگان بصیرت و نگاه عمقی به کنه شیء، عبرت بگیرید. اما از چی عبرت بگیرید؟ فاعتبروا یا اولی الابصار، از چی باید عبرت بگیرید؟ در یه غزلی خواجه حافظ شیرازی رضوان الله علیه می‌فرماید آن شد که چشم بد نگران بودی از کمین، خصم از میان برفت و سرشک از کنار هم. ای دل بشارتی دهمت
محتسب نماند و از می جهان پر است و بت میگسار هم. این غزل رو ایشون در باره یک واقعه تاریخی گفته که این میتونه یک مبنای برای اعتبار ما باشه. یعنی اولی الالباب و اولی الابصار با نگاه به این جور وقایع و حوادثی که در پهنه تاریخ اتفاق افتاده میتونن عبرت بگیرن. این غزل رو خواجه حافظ شیرازی به مناسبت سقوط حکومت نکبتبار امیر مبارز الدین محمد مظفر سروده. محتسب اشاره به همین امیر مبارز الدین داره. این امیر مبارز الدین یه آدم بسیار قشری و متعصب و سختگیر بود. آدم بسیار بسیار خودرأی و مستبد بود، اما استبداد خودش رو به نام دین اسلام میخواست تموم بکنه. تمام زورگویی ها و ستمگری ها و سرکوب های خودش رو میخواست به حساب دین اسلام بذاره. به همین دلیل مردم رو میخواست با عملی که انجام میداد به طور غیر مستقیم مردم رو نسبت به دین بیزار میکرد. هر سرکوبی که میخواست بکنه، هر چماق کشی که میخواست بکنه، هر رنج و شکنجی که میخواست به مردم وارد بکنه، هر حقی رو که میخواست پایمال کنه، هر سزایی بر حقی رو که میخواست خطا بکنه، به نام اسلام و به نام دین میخواست تموم بکنه. در نتیجه خود به خود مردم از دین دلزده میشدن. یعنی با حرکتی که اون انجام میداد مردم رو نسبت به دین بدبین میکرد و گریز ها میکرد. حال میفرماید که دیدار شد میسر و بوس و کنار هم، از بخت شکر دارم و از روزگار هم. ساقی بیا که طالع اگر طالع من است، جامم به دست باشد و زلف نگار هم. ما ای به کس به رندی و مستی نمی کنیم، لعل بتان خوش است و می خوشگوار هم. این یه واقعی اتفاق افتاده که اسباب فرح و انبساط خاطر همه مردم معاصر با حافظ رو در شیراز و اطراف شیراز و صفحات مرکزی ایران فراهم کرده و اون سقوط اون سیستمیه که سیستم استبدادیه که امیر مبارز الدین محمد مظفر در طول حکومت خودش به نام دین دایر کرده بوده. حال این ساقط شده و مردم دارن خوشحالی میکنن و حافظ در این شعر، در این غزل آبدار داره این رو بیان میکنه. میگه ای دل بشارتی دهمت، میخوام یه مژده بهت بدم، محتسب نما. محتسب یعنی اون کسی که به نام دین آزادی های اجتماعی و فردی رو لگدمال میکرد و مردم میگرفت و مینداخت زندان، شکنجهشون میکرد و اذیتشون میکرد و اون دیگه نمونده، اون رفت. این بشارتیه که من میخوام به تو بدم، ای دل بشارتی دهمت محتسب نما. اما حال محل اعتبار کجاست؟ یعنی از چی باید عبرت گرفت؟ خیلی ها اومدن و رفتن، تاریخ مدفون و آکنده از اینه. چرا حالا ما میخوایم به زمان حافظ برگردیم، همین دور و بر خودمون رو نگاه کنیم، ببینیم تو همین اواخر قرن 20 چند نفر دیکتاتور و خودرأی و مستبد اومدن به یک سیستم
استواری به خیال خودشون برقرار کردند و بعد ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت به مصداق این آیه شریفه که سست‌ترین خانه ها منزل عنکبوته با یه بادی از جا کنده شدن و رفتن. اطراف ما کم اتفاق نیفتاده در همین اواخر قرن 20، خیلی زیاد هم اتفاق افتاده. حال ما میخوایم ببینیم که چطور به این کیفیت یه همچین حوادثی اتفاق میفته. اما چرا میخوایم از این واقعی که حافظ داره بیانش میکنه میخوایم عبرت بگیریم؟ این همه مدل دیگه برای عبرت گرفتن وجود داره، درسته، اما بحث ما در اینه که مثلا وقتی یه شخصی مثلا در رومانی به نام چاوشسکو اومد و یه حکومتی درست کرد اونجا و آزادی های اجتماعی رو ممنوع کرد و یه شکل سیاه و نکبتبار و خفقان آمیزی به وجود آورد، اون اصولا یه آدمی بود که مخالفت داشت با دین، اون با اعتقادات مردم مخالفت داشت، یعنی کارهایی رو که میکرد به نام مخالفت با دین، یعنی به عنوان ماتریالیسم دیالکتیک انجام میداد، به عنوان عقاید غیر دینی انجام میداد، به نام عقاید حالا اسمشو بذاریم مارکسیست لنینیستی انجام میداد، کمونیستی انجام میداد، سوسیالیستی هست میخوایم اسمشو بذاریم، که درش نه اینکه نشانی از دین نبود بلکه اصولاً خطش این بود که جایی برای دین باقی نداره. اینطوری اما سیستم و مدلی که حافظ داره ازش گفتگو میکنه مربوط به فردی میشه که یه دفعه در وسط تاریخ ایران سر کله‌اش پیدا میشه و میخواد بنای یک نظام، یک حکومت، یک سیستم، یک دستگاهی رو به نام دین بذاره. یعنی اون کاری رو که میخواد بکنه میخواد به نام دین تموم بکنه. آن شد، این دوره گذشت، حافظ میگه، چون این دوره گذشته. کدوم دوره؟ که چشم بد نگران بودی از کمی، که همه تبدیل به جاسوس شده بودن، همدیگر رو جاسوسی میکردن و این رو به عنوان یک فریضه تلقی میکردن که از کار هم اطلاع پیدا بکنن و گزارش بدن. با چشم بد یعنی با نگاه بد به همدیگه، با نگاه سوء به همدیگه در کمین هم باشن که از کارهای همدیگه سرکشی بکنن و سر در بیارن و گزارش بدن و اگر کار بدی در کارنامه عمل کسی نمیدونن تهمت بزنن، بسازن، اختراع کنن، اتهام بزنن، افترا بزنن. آن شد که چشم بد نگران بودی از کمین، خصم از میان برفت و سرشک از کنار هم. اینها رو متاسفانه امیر مبارز الدین محمد مظفر به نام دین انجام میداد. حال میفرماید فاعتبروا یا اولی الابصار. از چی باید اعتبار کرد؟ از اینی که ما میخوایم ببینیم که این آقای امیر مبارز الدین چه بر سرش اومد. چون ایشون وقتی اومد تمامی صفحات اطراف شیراز و یزد و کرمان و غیره رو تحت نگین اقتدار خودش در آورد، تصرف کرد و بنیاد خاندان مظفری رو گذاشت. وقتی که اومد به کجا وارد شد؟ به شیراز و اصفهان که پایتخت پایگاه حکومت اینجوها بود و اینجا شاه شیخ ابو اسحاق اینجو حکومت میکرد. این اومد و به جور و ستم و زور اون بنیاد اون خاندان رو برکند، با اینکه مردم اون رو دوست داشتن اما رحمی نکرد و دنبالش افتاد. اون 4 سال آواره بود، نهایتاً
در اصفهان جاسوس ها پیدا کردند و اون از میون رفت و این اسباب انزجار عمومی رو نسبت به این امیر مبارز الدین فراهم آورد، چون اون گناهی نکرده بود و ظلمی نکرده بود که بخواد به خاطر اون از دنیا بره. فقط کینه شخصی امیر مبارز الدین بود نسبت بهش. و زمانه عوض شد با اومدن امیر مبارز الدین. یعنی در زمان شاه شیخ ابو اسحاق اینجور شیراز و اون صفحات مرکزی ایران مرکز فرهنگ بود، مرکز معرفت بود، چراغ معرفت روشن بود. این شخص وقتی اومد چون نظر قشری داشت و برداشت و تعبیر قشری داشت، همه این چیزها رو تعطیل کرد و شادی رو جرم شمرد، شادمانی رو محکوم کرد و جرم شمرد و خنده رو بر لبهای مردم خشک کرد و یک حکومت سیاهی رو پیاده کرد. به این دوران اختصاص داره بعضی از غزلهای شیخ شمس الدین خواجه حافظ شیرازی. می‌فرماید بود، یعنی این آرزویی که هر فردی در یک همچنین نظامی پیدا میکنه، یعنی هوای آزاد میخواد تنفس کنه، یعنی از این اختناق دل و جانش به تنگ میاد. بود آیا که در میکده ها بگشایند، گره از کار فروبسته ما بگشایند. اگر از بحر دل زاهد خودبین بستند، دل قوی دار که از بحر خدا بگشایند. در میخانه ببستند خدا یا مپسند، که در خانه تزویر و ریا بگشایند. این غزل حافظ کاملا گویا. مقصودش از تزویر چیه؟ مقصودش از ریا چیه؟ تزویر و ریا یعنی زهد فروشی، یعنی اینی که انسان حقوق دیگران رو پایمال کنه و آزادی دیگران رو سلب کنه و این کارها رو از روی زرق و ریا به نام دین تموم بکنه. بگه دین اینجوری میگه. این بزرگترین تزویر و ریایی که در طول تاریخ با سوء استفاده از اعتقادات مردم میشه انجام داد و امیر مبارز الدین محمد مظفر انجام داده. اما آرزوی مردم چیه؟ مردم آرزو میکنن، میگن بود آیا میشه؟ آرزوشون اینه که این دوره به سر بیاد. اینه که میفرماید اگر از بحر دل زاهد خودبین بستند، اگر درهای معرفت و دانش و عشق و محبت به خاطر زرق و زهد فروشی بسته شده از روی ریا، به خاطر خدا و عنایت خدا باز خواهد شد. این آرزویی که مردم در این زمان دارن و حافظ در این غزل خودش منعکس کرده. می‌فرماید اگر از بحر دل زاهد خودبین بستند، دل قوی دار، یعنی خیالت راحت باشه، ناراحت نباش، امید تو از دست مده که از بحر خدا بگشایند، به خاطر خدا بالاخره باز میشن. بسیار سختگیری و شدت نشون میدادن، همه چیز رو ممنوع کرده بودن، همه چیز ممنوع میشه، آزادی های اجتماعی لگسکوب میشه. خب اگر چه باد فرح بخش و باد گلبیز است، به بانگ چنگ مخور می که محتسب تیز است. در آستین مرقع پیاله پنهان کن،
که همچه چشم سراحی زمانه خونریز است، یا که موسم ورع و روزگار پرهیز است. الان اینطوری دوره اینجوری شده. تا اینکه دعای مردم، تیر آه مردم کارگر میشه، دعای مردم مستجاب میشه، درهای عنایت خداوند باز میشه و یک دفعه به طور ناگهانی اون دوره خفقان و وحشت به انتها میرسه. خب حافظ اون وقت اون غزل رو میگه که شادمانی و بشارتی که داده شده رو مژده بده. حال بخوایم ببینیم که چطور این اتفاق افتاد، چون بحث اعتبار، بحث عبرت گرفتن. می‌فرماید که وقتی ما به تاریخ البته رجوع می‌کنیم، اول این بخش تاریخیش رو مورد بررسی قرار بدیم. ما مشاهده می‌کنیم که این آقای امیر مبارز الدین محمد مظفر تصور می‌کرد که برای بقای دستگاهی که درست کرده نیاز به چی داره؟ نیاز به ایجاد سرکوب، سلب آزادی‌های اجتماعی، فشار بر آحاد و اصناف و اقشار و طبقات مختلف جامعه. تصورش این تصور میکرد که اگر این فشار رو بیشتر بکنه و این خفقان رو بیشتر بکنه و دامنه اختناق رو وسیع‌تر بکنه، امنیت و بقای اون سیستم بیشتر تضمین میشه، غافل از این که این کارها نتیجه عکس به وجود میاد. یعنی هر چقدر که دامنه اختناق گسترش بیشتری پیدا میکرد، خود به خود مردم بیشتری ناراضی میشدن. یعنی
اکثریت یک جامعه رو اکثریت خاموش تشکیل میده. در سیستم های مختلف اجتماعی یک عده فعالن، یک عده دولت مدارن، یک عده در اپوزیسیون هستن، نقش انتقادی دارن و خب دولت مداران ترجیح میدن که این منتقدان خاموش باشن. سعی میکنن دولت مداران که امکانات ارتباط وسیع این منتقدان رو با مردم بگیرن، قلمشون رو بشکنن، امکانات رو ازشون سلب کنن، خودشون رو دستگیر بکنن و غیره و ذالک و اونها رو ساکت کنن. معمولاً منتقدان که در نقطه مقابل دولت مردان قرار دارن یه اقلیتی رو تشکیل میدن از کل جامعه. اکثریت جامعه اکثریت خاموشن. اما وقتی یک سیستم مبتنی بر سرکوب باشه، سرکوب رو منطق سرکوب رو وقتی شروع میکنه دیگه فقط به منتقدان اکتفا نمیکنه، بعد دامنه اون رو گسترش میده، یواش یواش به هر کسی که میرسه یه لطمه‌ای وارد میکنه و یه ضربه‌ای میزنه و به این ترتیب اکثریت خاموش رو که دارن زندگی روزمره خودشون رو میکنن و اصولا وقت ندارن که در کارهای دولت مردان نظر بکنن که بخوان انتقادی بکنن، اینها رو به جرگه مخالفین وارد میکنه. یعنی خود به خود با حرکاتی که انجام میده سبب میشه که اکثریت خاموش تبدیل به ارتش ذخیره منتقدان بشن. به این ترتیب پایه های بقای خودش رو میکنه و سست میکنه و هر روز این مسئله بیشتر میشه. به همین دلیل نتیجه عکس به بار میاره. هر چقدر فشارش بیشتر میشه بقاش کمتر میشه، در حالی که به بهانه ایجاد بقا برای خودش این فشارها رو میخواد بیشتر بکنه، اما محاسباتش غلطه. به همین دلیل میفرماید چو برگشت مرد را روزگار، همه آن کند کش نیاید به کار. یعنی با دست خودش رو خونه خراب میکنه، خودش رو خونه خراب میکنه. یخربون بیوتهم بایدیهم، به دست خودش رو خونه خراب میکنه. یعنی چی؟ یعنی بعد از این که منتقدان رو خفه کرد، اکثریت خاموش رو تبدیل به مخالفان پرجوش و خروش کرد که در درون خودشون دارن میجوشن تا یه روزی این جوشش های درونی تبدیل به یک انفجار عظیم اجتماعی بشه. بعد در مرتبه بعدی شروع به سرکوب خودش میکنه، یعنی خودش در درون خودش شروع میکنه خودش رو خوردن، یعنی شروع میکنه به تصفیه عناصر و اجزای تشکیل دهنده خودش، چون به همه چیز دیگه شک داره، به همه چیز دیگه بین داره. یعنی میشه مثل یک آدم وسواسی که بعد از اینکه 80 دفعه دستش رو شست باز فکر میکنه که هنوز یه جایی دستش کثیف رو دوباره باید برای بار 81 بشوره. یعنی وسواس بهش غلبه میکنه. ترس و بین تبدیل به بیماری وسواس میشه. وقتی تبدیل به بیماری وسواس شد دیگه به هیچ کس رحم نمیکنه، یعنی نزدیکترین نزدیکان خودش رو از پا میندازه. یعنی دیگه هیچ کسی در این نوع سیستم احساس امنیت نمیتونه بکنه. یعنی خود اجزا و عناصر گرداننده سیستم هم دیگه ازشون سلب آرامش و امنیت میشه. خب دیگه این سیستم نمیتونه بقا داشته باشه. حال نمونهش شما فرض بفرمایید که مثلا نادرشاه افشار، مثلا نادرقلی افشار، خب
این به همین بیماری مبتلا شد. یه سیستمی درست کرد، به زور اومد قدرت، بعد بهش رأی دادن، بعد اومد یه دم و دستگاهی درست کرد. اما بیم زده بود از این، نه از دشمن خارجی، از نزدیکترین کسانش، از نزدیکترین نزدیکان خودش بیم داشت، در حال بیم بود، در حال ترس و به هیچ کس رحم نمی‌کرد. یعنی حتی به فرزند خودش رحم نمی‌کرد، به هیچ کس رحم نکرد. چرا؟ چون به این وسواس دچار شده بود. چون وقتی آغاز به سرکوب کرد، آغاز به ایجاد اختناق کرد، این اختناق یه منطق دوگانه داره. اختناق رو برای چی ایجاد میکنه؟ اون حکومت، اون نظام، اون سیستم برای چی ایجاد اختناق میکنه؟ برای ایجاد امنیت برای خودش، برای بقای خودش. اما این دارای یک منطق معکوس دوگانه است، یعنی درست نتیجه مخالف به بار میاره. هر چقدر که اختناق رو بیشتر میکنه، از خودش سلب آسایش و آرامش و امنیت میکنه. و همین دلیل باید باز اون اختناق رو مضاعف و دامنش رو وسیع‌تر بکنه تا دیگه فقط خودش به صورت یک جزیره سرگردان باقی مونه و به همه بدبین و مظلوم بشه. به همه. بعد کادرهای خودش رو میگیره، کسانی که به خودش خدمت کردن، بالاترین خدمت‌ها رو کردن، اونها رو میگیره، اونها رو میندازه زندان، اونها رو از دور خارج میکنه، به اونها تهمت میزنه. دیگه صحبت غریبه ها و خارجی ها و بیگانگان و غیره نیست. هزاران جرم اختراع میکنه، اتهام میزنه، اتهام ارتباط با بیگانگان، اتهام بیدینی، اتهام بد عقیدتی و هر چیزی که اصلا در هیچ دائره المعارفی وجود نداره. یعنی ما در علم حقوق یک مبحثی داریم به نام مبحث جرم شناسی. جرم چیه؟ تعریف جرم به لحاظ اجتماعی. اما در یک جامعه متعادل، در یک جامعه قانونمند و قانونگرا که قانون وجود داره، میشه یک تعریفی از جرم به دست داد. در یک جامعه که اختناق بهش حاکمه، جرم تعریف خودش رو از دست میده. هر چیزی جرم میشه تلقی میشه. دیگه جرم تعریف نداره. اصلا علم حقوق جایگاه خودش رو از دست میده. قوه قضاییه جایگاه خودش از دست میده. همه چی جایگاه خودش از دست میده. این واقعه در زمان امیر مبارز الدین محمد مظفر اتفاق افتاد. دامنه اختناق وسیع‌تر شد، شدت گرفت، بیشتر و اصناف و اقشار مختلف مردم ناراضی شدند. بسیار شدت گرفت این ماجرا. از طرف دیگر خود مسئول این وضعیت که مبارز الدین محمد مظفر بود، هر که این فشارها رو بیشتر میکرد، احساس ناامنی خودش بیشتر میشد که همه بدبین شده بود. هر لحظه ممکن بود دستور بده نصف درباریان رو از بین ببرن. موقعی که امیر رفت یزد رو گرفت، تصرف کرد یزد رو، بعد بیم داشت که از خارج بهش حمله بشه و لذا دستور داد که دیوارهای قلعه و حصار دور یزد رو بالا ببرن و دور تا دور شهر هم خندق بکنن که اون تو آب بندازه، برای اینکه غافلگیر نشه، دشمن یه دفعه بهش حمله نکنه و وارد شهر بشه. وقتی دستور داد که اینجوری استحکامات دفاعی شهر رو تقویت بکنن، دیوارها رو بالا ببرن و خندق درست کنن و این کارا، مردم رو به بیگاری آورد، مردم شهر رو آورد به بیگاری کشید و شروع کرد اونها از گرده اونها کار کشیدن برای اینکه خندق درست کنن و بعد این رو توجیه شرعی کرد. میگفت که دفاع در اسلام واجب بر هر کسی و چون این شهر در بین حمله دشمن قرار داره،
و دفاع امر واجبیه، پس فرض واجبه که هر کسی وایسه و شروع کنه کار کردن و خندق کردن، کاگل درست کردن، سنگ آوردن، دیوار بالا بردن. و اگر این کارو نکنه مجازات شرعی داره. اگر این کارو نکنه یعنی اصلا در اسلامش جای شکه، مسلمان نیست، کافر. خب تکلیف روشنه دید، پس باید گردن شده. پس ببینیم چطور سوء استفاده میکرد از باورهای مردم، چطور سوء استفاده میکرد از اعتقادات دینی مردم، چطور سوء استفاده میکرد از اصول تعلیمات دین مبین اسلام و مردم رو نسبت به اعتقادات خودشون بدبین و منزجر میکرد. شما ملاحظه فرمایید. تصادفاً اون موقع تابستان بسیار بسیار گرمی بود و خب شهر یزد هم در حاشیه کویر قرار گرفته و گرمای طاقت فرسایی بود اون موقع. مردم از زور خستگی و تشنگی و ضعف و شدت حرارت گرما تفته می شدن، از پا می افتادن. بعد جزمه های امیر مبارز الدین با شلاق اونا رو می زدن و تهدیدشون میکردن که اگر کار نکنیم پس معلوم میشه کافرین، باید شما رو از این بود. در این اثنا یه بزرگی، یه ریش‌سفیدی، یه شخص محترمی که مردم بهش احترام میذاشتند و محل رجوع مردم محسوب میشد، این داشت از بیابون از طرف خارج شهر داشت وارد یزد میشد، از بیرون داشت میمد به طرف شهر. مردم که دیدنش دویدن رفتن به استقبالش و پناه بردن، بهش گفتن آقا ما که داریم اینجا پوستمون از گرما برمیاد، حداقل شما بیا یه وساطتی بکن از امیر مبارز الدین، بخواه که انقدر به قدرت خودش مغرور نشه و ما رو آزار و اذیت نکنه، یه مقداری ملایمت بکنه، رعایت ضعف و ناتوانی ما رو بکنه. اون بزرگوار اومد به امیر گفت امیر داری چی کار میکنی؟ گفت که من دارم حدود شرع مقدس اسلام رو پیاده میکنم، اینجا خطر حمله دشمن وجود داره و دفاعم واجب شرعیه، اینا مسئول دفاع خودشونن، من کاری نمیکنم، من گفتم بیان اینجا از خودشون دفاع کنن. اگر من این کار نکنم و دشمن بیاد حمله کنه و ناموس و عرض و مال و همه چی اینا رو از بین ببره، آیا درسته؟ من دارم بهشون خدمت میکنم، این خدمت به خدا و به این مردم. اینا حالا نمیفهمن، چون که قدر منو بدونن دارن شکوه و شکایت میکنن به حضور شما. این در واقع اسمشو میشه گذاشت زهد فروشی، این میشه حقه بازی، این میشه زرق، میشه نیرنگ، میشه ریا، میشه سوء استفاده از اعتقادات مردم، این میشه زورگویی به نام دین، این میشه استبداد به نام مذهب و دین، میشه سوء استفاده از اعتقادات مردم و باورهای مردم. اون پیرمرد بزرگوار یه نگاهی کرد به امیر مبارز الدین. پسر امیر مبارز الدین کنارش وایساده بود، 14-15 سالش بود، شاه شجاع اسمش بود، یه جوونی بود، جوون 14-15 ساله بود، کنار باباش وایساده بود. اون یه نگاهی به امیر کرد، گفت امیر بی خودی این خندق و دیوار و حصار و این حرفا رو بهش نپرداز که دشمن از خارج حمله نکنه، از بیگانگان نترس، این دامنه اختناق تو انقدر تو گسترش میدی که همه نسبت بهت بدبین بشن و همین بچه‌ای که در کنار خودت وایساده، بچه خودته، این بنای قدرت تو رو همین این واژگون میکنه، اینه که تو رو میگیره میندازه از بین میبره، لگد مالت میکنه. از غریبه نترس، از بیگانگان نترس، همین خودی، همین خویش قوم تو، نزدیکترین فرد به تو، اون
این کار رو انجام میده. و چند سالی طول نکشید که همین اتفاق افتاد. یعنی شاه شجاع وقتی دید که از همه سو مردم میومدن و علم مخالفت میخواستن بلند کنن، دیگه کار به جان و کار به استخوانشون رسیده بود و وزرا، حکما، ناصحان میومدن به شاه شجاع میگفتن بابا این پدر تو دیوانه شده و این دیوانگیش دیگه حد و مرزی نمیشناسه، این به یه بیماری، به جنون عجیبی دچار شده و همه چیز از بین میره. حداقل برای بقای این دستگاه بزرگترین خطر خود این شخصه که به این بیماری دچار شده. فلذا تو که نزدیکترین کس بهش هستی، تو یه چاره بیاندیش، تو یه راهی پیدا کن. ما که هر کی بگیم قبول نمیکنه و اگر اصرار کنیم به ما تهمت مخالفت میزنه، گردنمون میزنه، همه چی داره از دست میره. تو برو یه چیزی بگو. و شاه شجاع 20 سالش بود. 4-5 سالی از اون پیشگویی اون بزرگوار گذشته بود که اون پیشگویی رو که کرده بود، نه اینکه نظر به نورانیت باطن باشه، حساب 2-4 تا بود. فاعتبروا یا اولی الابصار، اون از اون چیزهایی که در تاریخ اتفاق افتاده بود عبرت گرفته بود، نه اون حرف زده بود. فلذا شاه شجاع اومد از پیش پدرش، با پدرش صحبت کنه، یعنی ماجرا رو براش بازگو بکنه که مردم اینجوری. گفت مردم از کجا؟ تو از کجا میدونی که مردم یه همچین حرفایی میزنن که مخالفت میکنن؟ گفت نه همه مخالفت میکنن. گفت تو از کجا میدونی همه مخالفت میکنن؟ گفت خب این تو کوچه و بازار مامورای اطلاعاتی شما که راه میرن اینجوری به گوششون میرسه، میان گزارش میکنن. گفت خب بعد همه اونا رو گرفت گردن زد، اینا با خودشون خدا مخالفت میکنن. گفت اون وقتی دیگه آخه کسی تو شهر نمیمونه، چون بقال و عطار و قصاب و بزاز و رزاز و همه مخالفن، همه. گفت پس حتما این با دشمنان ارتباط دارن، بیگانگان درشون نفوذ کردن، ستون پنجم دشمن اومده اینجا، باید اینا رو پیدا کنیم ببینیم کی با کی ارتباط داره، کی مردم رو تهدید میکنه. هر چی شاه شجاع اومد بهش بگه که آقا این به دشمن و بیگانه ارتباط نداره، این روش‌های نادرست تویی که مردم رو به این وضعیت کشونده، کسی با تو سر مخالفت نداره، تو خودت بزرگترین دشمن خودت هستی. نتونست به پدرش حالی کنه، هرچی گفت نتونست. بعد اومد دوباره همون ناصحین اومدن گفتن آقا با این وضعیت دشمنان دارن آماده حمله میشن، چون میبینن که اگر بخوان بیان اینجا و حصار بدن شیراز رو، خود مردم میرن در دروازه رو باز میکنن که دشمن بیاد به این وضعیت پایان بده. اگر سپاه دشمن بخواد وارد شهر بشه، مردم دور و بر میستن، صف میبندن و هلهله شادی میکشن. این وضعیت ایجاد شده. پیش از این که دشمن بخواد از این وضعیت بهره ببره و سوء استفاده کنه، شما خودت یه فکری بکن. این بود که شاه شجاع وقتی مسلم شد براش که دیگه پدرش نصیحت پذیر نیست و این سیستم رو داره به کلی نابود میکنه، به خاطر اینکه به جای اینکه ایجاد امنیت بکنه، دستگاه اطلاعاتیش به سرکوب گسترده مردم دست میزنه، مردم رو به نامهای مختلف به اتهامات واهی متهم میکنه، به عنوان مجرم میگیره، میندازه تو سیاهچال، شکنجهشون میکنه و
از بین میبره، سر به نیستشون میکنه به انواع مختلف و مردم در واقع آتش خشمشون بالا گرفته، ولی خب جرأت نمیکنن، زورشون نمیرسه. اما اگر یه اتفاقی بیفته این مردم دفاع نخواهند کرد از این وضعیت و قطعا خواهان تغییرش هستند. تصمیم گرفت که خودش عمل بکنه. خب دیگه کسی شاه شجاع رو که کنترل نمی‌کرد، اون در واقع نزدیکترین فرد به پدرش بود و پدرش نسبت به اون ظن و گمانی نداشت. به همین دلیل اون نهایتاً یه برنامه‌ریزی کرد و دستور داد پدرش رو گرفتن و معلولش کردند و میل کشیدن در حدقهاش و بعد فرستادش به یه قلعه و همونجا بود تا بعد همونجا هم که بود احساس عدم امنیت میکرد از پدرش و تصمیم گرفت همونجا با همون وضعیت ناتوانی که داشت از بین ببرش به کلی و همین کار کرد. در این شرایط مردم تونستند نفس بکشند و چون این اطلاعات دقیق و جامع و کاملی داشت از علت اصلی عدم رضایت مردم نسبت به وضعیت حاکم بر جامعه، دیگه اون خبط و خطای پدرش رو تکرار نکرد و اون وقت یه بنای سیستمی رو درست کرد که حدود 23 سال خودش در رأس اون بود و بعدم در پی اون برای یه مدتی اون در واقع خانواده مظفری تونست سر پای خودش وایسته تا اینکه تیمور اومد و شیرازه اون رو در هم کشید. اما اون دوره 10 ساله سیاه و نکبتبار تاریخ اون ناحیه ایران که دوران منعکس در اشعار و در گفتار بسیاری از گویندگان ایران در این تاریخه محل عبرته، محل عبرت. فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الابصار. یعنی که محل عبرت برای اینکه ما بفهمیم که سرکوب آزادی‌های اجتماعی ایجاد امنیت و بقا برای سیستم نمی‌کنه. کسانی که آزادی‌های اجتماعی رو سرکوب می‌کنند اینها دشمن اون سیستم اجتماعی محسوب میشن. اینها خودشون اون سیستم رو از بین میبرند. اینها خودشون بزرگترین خدمت رو برای از میان بردن اون سیستم دارن انجام میدن. اینا دشمنان اون سیستم هست که آزادی‌های مردم رو سرکوب میکنن، که اکثریت خاموش رو تبدیل به اکثریت مخالف میکنن. اینها هستن که در واقع بقای سیستم رو به خطر مطلق میندازن و اون سیستم رو متزلزل میکنن. یعنی کل سیستمی که چاوشسکو در رومانی داشت در عرض یک شب فرو ریخت. یک شب. یعنی شما به اون قلعه بم نگاه کنید، 2500 سال این دیوارهای خشتی میگفتن بوده، در عرض 30 ثانیه همش فرو ریخت. همش فرو ریخت و یک تکون همش فرو ریخت تموم شد. فاعتبروا یا اولی الابصار. تا ادامه